قصه هاروت و ماروت و دلیری ایشان بر امتحانات حق تعالی. پیش از این زان گفته بودی مندکی، خود چگوییم از هزارانش یکی. خواستم گفتن در آن تحقیقها، تا کنون واماند از تعویقها. حمله دیگر ز بسیارش قلیل، گفته آید شرح یک عضوی ز پیل. گوش کن هاروت را ماروت را، ای غلام و چاکران ماروت را. مست بودن از تماشای اله، و از عجایبهای استدراج شاه. اون چنین مستی است ز استدراج حق، تا چه مستی ها کند معراج حق. دانه دامش چنین مستی نمود، خان انعامش چه ها داند گشود. مست بودند و رهیده از کمند، هایهوی عاشقانه می زدند. یک کمین و امتحان در راه بود، سرسرش چون کاه که را می رو بود. امتحان می کردشان زیر و زبر، کی بود سرمست را زینها خبر. خندق و میدان به پیش او یکیست، چاه و خندق پیش او خوشمسلکی است. آن بز کوهی بران کوه بلند، آن بز کوهی بران کوه بلند. بردود از بحر خردی بیگزند، تا علف چیند ببیند ناگهان. بازی دیگر ز حکم آسمان، برکهی دیگر براندازد نظر. ماده بز بیند بران کوه دگر، چشم او تابریک گردد در زمان. بر جهت سرمست زین که تابدان، آنچنان نزدیک بن ماید ورا، که دویدن گرد بالو ای سرا. آن هزاران گز دو گز بن مایدش، تابز مسی میل جستن آویدش. چون که بجهد در فتد اندر میان، در میان هر دو کوه بی امان. اوز سیادان به که بگریخته، خود پناهش خون او را ریخته. شست سیادان میان آن دو کوه، انتظار این قضای باشکوه. باشد اغلب سید این بز همچنین، ورنه چالاک است و چست و خصم بین. رستم ارچه با سر و سبلت بود، دام پاپگیرش یقین شهوت بود. همچون من از مستی شهوت ببر، مستی شهوت ببین اندر شتر. باز این مستی شهوت در جهان، پیش مستی ملک دان مستهان. مستی آن مستی این بشکند، او به شهوت التفاتی کی کند. آب شیرین تا نخوردی آب شور، خوش بود خوش چون درون دیده نور. قطره از باده های آسمان، برکند جان را زمی و ساقیان. تا چه مسیحا بود املاک را، و از جلالت روحهای پاک را. که به بوی دل در آن می بسند، که به بوی دل در آن می بسند. خم باده این جهان بشکستند، جز مگر آنها که نومیدند و دور. همچو کفاری نهفته در قبور، ناامید از هر دو عالم گشتند. خارهای بی نهایت کشتند. پس مسیحا بگفتند ای دریق، بر زمین باران بدادیمی چومیق. گستری دیمی در این بیداد جا، عدل و انصاف و عبادات و وفا. این بگفتند و قضا می گفت بیست، پیش پاپتان دام ناپیدا بسیست. هین مدو گستاخ در دشت بلا، هین مدو گستاخ در دشت بلا. هین مران کورانه اندر کربلا، که زموی و استخوان حالکان. می نیابد راه پای سالکان، جمله راه استخوان و موی و پی.
بس که تیغ قهر لاشی کرد شی. گفت حق که بندگان جفت اون بر زمین آهسته میرانند و هون. پا برهنه چون رود در خارزار جز به وقفه و فکرت و پرهیزگار. این قضا می گفت لیکن گوششان بسته بود در حجاب جوششان. چشمها و گوشها را بستند جز مرانها را که از خود رستند. جز عنایت که گشاید چشم را؟ جز محبت که نشاند خشم را؟ جهد بی توفیق خود کس را مباد در جهان، والله اعلم بالصداد.